نحوه نمونه برداری بتون به چه شکلی هستش و اگر آزمایش های بتون رو به چه شکلی کلا باید انجام بدیم، اگر اینا جواب ندادن باید چی کار بکنیم. ببینید شما هر سری که میخواید فرضاً بتون ستونتون رو بریزید یا سقفتون رو بریزید یا حتی فونداسیون و جاهای دیگر رو بریزید، حداقل یه دونه نمونه شما نیاز دارید، مگر اینکه حجم بتونی که میخواید بریزید کمتر از 30 متر مکعب باشه و اون مهندس ناظرتون بیاد بررسی بکنه ببینه کیفیت لازم رو داره، دیگه نیاز به آزمایش نداشته باشه. در غیر این صورت هر 30 متر مکعب بتون که بریزید یه دونه نیازه، یا مثلا برای 50 متر طول ستون یه دونه شما آزمایش باید بگیری، یا برای هر 100 متر طول تیر یه دونه میخواید، یا 150 متر طول دال و دیواری که دارید یه دونه آزمایش نیاز دارید حتما بگیر. این یه دونه آزمایش شامل 5 تا حداقل 5 تا آزمونه هستش که بعضا 6 دارن میگیرن که الان علتش رو بهتون میگم. پس یه دونه آزمایش شامل حداقل 5 تا آزمون است و هر کدوم از اینا میگیم یه آزمونه. آزمون اول، دوم، سوم، چهارم و پنجم هستش که 2 تا میره برای 7 روزه، یعنی بعد از اینکه بتونریزی، الان ما بتونریزی سقف طبقه 4مون رو داشتیم، سقف 4مون داشتیم و تو این حالت میایم و بتون آزمایش بتون دیروز گرفتیم، امروز میان میبرن آزمایشگاه، 1 روز توی محل کارگاه باقی مونه، فرداش میبرن آزمایشگاه و میندازن توی در واقع استخرهای آب. تا 7 روز بعد این 2 تا رو آزمایش میکنن. این 2 تا رو که آزمایش کردن باید مقاوم 70% مقاومت 28 روزه ما رو داشته باشه. بعد اینا رو میذارن کنار و اصل ما میشه این 3 تا. این 3 تا رو توی 28 روزه مقاومتش رو در واقع تست میکنن، تحت فشار قرار میدن و اگر حالا هر مقاومتی به دست اومد اونو بررسی میکنن. حالا ممکنه یه دونه دیگه آزمون هم بگیرن که اونم برای 90 روزه هستش، یعنی 90 روز بعد از بتونریزی اونو در واقع میشکنن. پس ولی در از حداقل 5 تا نیاز داره، 2 تا 7 روزه تست میشه و 3 تا هم میره برای 28 روزه. نکته ای که هستش، این قالب هایی که آزمایش رو میگیرن قالب های استاندارد که توی کل دنیا ازش استفاده میکنن، قالب های مکعبی شکل هستش که ابعادش هم 15 در 15 سانتی متر ابعاد داخلیشون که توی 3 تا لایه پر میشه. برای این ابعاد که 15 سانتی متر توی هر لایه 35 ضربه تراکم میکنن و ضربه میزنن برای اینکه متراکم بشه بتون، دوباره لایه بعدی رو میزنن 35 ضربه میزنن، لایه آخر هم میزنن 35 ضربه میزنن و صاف میکنن. در نهایت میمونه توی کارگاه که فرداش بره توی آزمایشگاه و استخر آب. پس برای یه قالب هایی که 15 سانتی متری هستش حداقل 35 ضربه نیازه برای متراکم کردنش. حالا قالب هایی که ما توی کارگاه میگیریم مکعبی شکل هستش، ولی چیزی که توی نقشه ها اومده اکثرا به صورت استوانه‌ای شکل هستش که توی اون حالت برای اینکه مقاومت اینها رو تبدیل بکنیم اکثرا به این شکل، ممکنه توی طراحی هم مکعبی در نظر گرفته بشه ولی اکثرا استوانه‌ای میگیرن و چون ما مکعبی توی کارگاه میگیریم باید اینو تبدیلش بکنیم به استوانه‌ای. چجوری تبدیل میکنیم؟ اگر در واقع اینا رو تحت آزمایش قرار دادیم، مقاومتشون 25 مگاپاسکال یا حداقل 250 کیلوگرم بر سانتی متر مربع بیشتر که شد، توی اون حالت میایم و منهای عدد 5 مگاپاسکال 50 کیلوگرم میکنید. یعنی مثلا اگه 250 جواب داد این، خب منهای 50 میشه 200 مقاومت. این که در واقع توی کارگاه به صورت مکعبی گرفتیم 250 شد، توی آزمایشگاه که تبدیل مقاومتش رو انجام بدیم به استوانه تبدیلش که بکنیم میشه نداشت، دیگه بتون شما مورد قبول نمیشه و میره برای چی؟ میره برای این که شما ببینید یه آزمایش در واقع بررسی بکنید یا حالا ببینید چه آزمایش چقدر جواب داده. مثلا این 200 نیازه 190 جواب داده، اون 190 رو میده طراح سازت بررسی میکنه ببینه آیا اون سازه‌ای که داری با مقاومت 190 جواب میده یا نمیده. اگه نداد میره برای کورگیری آزمایشی هستش که نمونه هایی از داخل بتون شما برمیدارن میبرن آزمایشگاه، اونا رو آزمایش میکنن ببینن این بتون شما چقدر جواب داده و اگر اونا هم جواب نداد میره برای مقاوم سازی و اگر در نهایت مقاوم سازی هم جواب نداد میره برای تخریب. خیلی خوشحال میشم که اگه این ویدیو برات مفید بوده لایکش کنی که من بتونم انرژی بگیرم. خیلی مخلص.
200. ولی اگه زیر پس 50 مگاپاسکال ازش 5 مگاپاسکال ازش کم میکنه یا 50 کیلوگرم بر سانتی متر مربع. ولی اگر زیر 250 که باشه هر مقاومتی بود تقسیم بر 1.25 میکنیم، اون میشه مقاومت استوانیش. به این صورت ما اول میایم تبدیل مقاومت ها رو انجام میدیم، بعدش میایم اونا رو بررسی میکنیم. حالا تمام اینها رو دو تا شرط داره برای اینکه این بتون ها مورد قبول باشن. در واقع اون 3 تا آزمایش 28 روزه رو هر چقدر که به دست اومد، مثلا این 200 202 205 اینا رو باید جمع بزنیم تقسیم بر 3 بکنیم، مقاومتی به دست میاد باید بیشتر یا برابر اون مقاومتی باشه توی طراحی دیده شده. و اگر که در واقع اون شرط اولش بود، اگه شرط اول برقرار نشد باید 90% هر کدوم از این 3 تا آزمونی که 28 روزه بررسی میشن باید 90% مقاومت 28 روزه رو حداقل داشته باشن. و اگر حالا این 90% مقاومت هم هر کدوم از اینا